به نظرم هر کسی فرق نمیکنه، خانم آقا، پتانسیلی داره یک کاری بکنه، خب به نظرم وظیفش بکنه، ولی باید بتونه. یعنی یه موقع بنده میبینم شغلم باعث میشه که نتونم به زندگیم برسم، هم از اینجا در میمونم هم از اونجا. خب به نظر من یه همچین خانومی نباید بره سر کار، یا سر کار نره یا نره تو زندگی، بالاخره یه جایی بره که بتونه مفید باشه. ولی شخصی مثل خود من و خیلی خانومای دیگه، خیلی از این خانم‌های فعال تو کشور که داریم می‌بینیم، پزشکان هستن، مدیران هستن، اساتید هستن، معلم‌ها هستن، مهندسا هستن، خیلیا اون پتانسیل رو دارن، هم زندگی رو هندل میکنن، هم سر کار میرن و این کار حالا نه فقط اونایی که جنبه اقتصادی براشون داره، اونایی که به هر حال یه خانومی که همه تحصیل کرده، پزشک شده، مهندس شده، نمیدونم یک فنی یاد گرفته، مثلا خیاط، آشپزی بلده، آشپزی خوبی بلده، هر کاری. خب اگر میتونه زندگیش رو همزمان همدل کنه، خب این که خیلی خوبه. به هر حال یه چیزی آموخته‌ای داشته، این آموخته رو به دیگران هم بیاموزه و نسل فعالی درست کنه، تربیت کنه، خیلی خوبه. منتها باید توانایی هندل کردن رو داشته باشه. اگر نتونه هندل کنه، هم از این ور میمونه هم از اون ور و این قسم به نظر من نمیارزه. ولی اگر میتونه به نظرم باید بکنه دیگه.